امام جواد علیه السلام راه رسیدن به رضوان الهی را مشخص فرموده و در روایتی می‌فرماید ثلاثون یبلغن بالعبد رضوان الله. اگر دنبال رضوان الله هستید که این مرحله چهارم از نعمتهای بهشتی هست، سه چیزه که باید انجام بدی. یک، کثرت الاستغفار، کسانی که استغفار ورد زبانشان هست، همونطوری که فرمود در حدیثی خوشا به حال کسی که در کنار هر گناهی اقلن یک استغفاری دارد. حال دیگه توضیح استغفار و چند مرحله داره و اینا کل جلسه رو میگیره، نمیخوام که وقتمون منحصر در اون بمونه. فقط اینها رو به عنوان تیمم و تبرک ذکر میکنم چون فکر میکردم که نشنیده باشید تا حالا. دومین چیزی که بنده رو به رضوان الله میرسونه خفض الجناحه. خفض الجناح یعنی چی؟ بنده های خدا میان از همه گناه ها، همه خطرها رد میشن، میگذرن تا میرسن به مشکل ترین جا. کی گفته این رو؟ این حدیث اینطوره، میفرماید الناس کلهم هالکون. شنیدید اینو؟ الناس کلهم هالکون، همه مردم هلاک میشن، همشون. الناس کلهم هالکون الا العالمون، مگر کسانی که عملکردشون بر اساس علم، دانا باشند، دانایی داشته باشند، عالم باشند. والعالمون کلهم هالکون الا العاملون، مرحله دوم، همه علما هم هلاک میشن، از بین میرند، مگر کسانی که عمل کرده باشند به علمشون. عالم بی عمل مثل زنبور بی عسل است. ولی مرحله بعدی هم وجود داره، والعاملون هالکون الا المخلصون. درسته؟ باید عمل با اخلاص و قربت الله باشه، وگرنه هلاک میکنه انسان رو. پس مرحله سوم اخلاصه. اگر اخلاص نباشه آدم هلاک میشه. رسیدی به اخلاص، میفرماید که والمخلصون علی خطر عظیم، تازه به اخلاص که رسیدی در معرض خطر بزرگی قرار داری. یعنی چی؟ یعنی همون جای میرسی که تازه شیطان قرار داشت. شیطان مگه عبادت نکرد؟ یک سجده شیطان چقدر طول میکشید؟ 4000 سال طول میکشید سجدش. کلی نماز خوند و اینها، رسید به جایی که فرشته ها بردن پیش خودشون و بنابر بعضی از روایت ها استاد فرشتگان شد. اونجا به چه درجه رسید؟ رسید به درجه تکبر. گفت انا خیر منه، من بالاتر از آدمم. پس دومین چیزی که انسان رو میرساند به رضوان الله خفض الجناح، یعنی فروتنی. افتادگی آموز اگر طالب فیضی، هرگز نخورد آب زمینی که بلند است. و در مرحله سوم حضرت فرمود و کثرت الصدقه، زیاد صدقه دادن. حالا صدقه، طرف میگه که من که از نظر مالی نمیتونم صدقه بدم، مشکل مالی دارم با این وضعیت اقتصادی.
فرمود که هر کار خیری صدقه است. لازم نیستش که حتما مالی باشه. همین که تلاش میکنی در راه خدا، خیرت به مردم میرسه، این صدقه است. نشان دهنده راستی ایمانه. صدقه یعنی نشان دهنده راستی ایمان. بنابراین یه بار دیگه سریع روایت رو مرور کنیم. قال الامام الجواد علیه السلام: ثلاث یبلغن بالعبد رضوان الله: کثرت الاستغفار و خفض الجناح و کثرت الصدقه. 3 چیز بنده را به رضایت خدا میرساند: زیاد استغفار کردن، فروتنی و تواضع با مردم و زیاد صدقه دادن. جهت شادی روح امام جواد علیه السلام تا از ما هم خوشنود بشوند، صلواتی عنایت بفرمایید.